This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian, آموزش زبان فارسی. کلید تمرین 37. 1. بنویسش. 2. نوشتیش. 3. آوردنش. 4. من نمی بینمتون. 5. فروختمش. 6. می فرستمشان. 7. میارینش. 8. بیارش. 9. من میبرمت. 10. خوردیش. 11. خواندیش. 12. من نخواندمش. 13. چند بار میبینیدش. 14. فردا میبینمشون. 15. اول نشناختمش. 16. میگیرمش. 17. گرفتش. 18. من نگرفتمش. 19. بگیرش. 20. گرفته بودمش.